سپیدم دختری بالا بلند سرپست را می‌فزاید صبح دم صبر کن باران صبر کن باران گذر ابری گذر خنده کن ای آسمان خنده کن ای آسمان. بینندگان عزیز، کتابی را که در دست داریم تاجیکستان اسم من نام دارد و در این کتاب شعرهای دلنشین استاد و داستانهای مشهورشان گردآوری کرده شدند و ما اینجا امکان داریم که یک شعری روان و دلپسند استاد مومن قناعت را از این کتاب بهر شما قرائت نماییم. پای بلور و جلوه نیلاب دامنش گلماهی است غوطه به گرداب میخورد موی سیاه پیش برش رسم دلبری است هر تار آن به تار دلم تاب میخورد از هر نگاه صاف او چشمان تشنم گویا ز آب چشمه ورزاب میخورد او چشمه روان و منم تشنه وصال چون تشنه که آب شبی خواب میخورد. راهی که ز کوم اژدها میگذرد از آن دمی صبح دمدها میگذرد زود سفرش نهاده در ملک شکر از رهگذرش آب بقا میگذرد. ناله مرغی سحر از خواب بیدارم نمود شب به پایان میرسید من به استقبال صبح روز نو بشتافتم وحج خندان میدمید آفتاب از کوی خواجه چل چراغ نجم را آمد و خاموش کرد زندگی را چون پدر بعد از جدایی این سحر آمد و آغوش کرد ماه ابری چون پریقو را سواری می کند سوی مغرب می رود آفتاب از نو به عالم شعله کاری می کند روز تولید می شود باز یک روز نکوی کشورم آغاز شد روز پرفیض بهار زندگانی همراه خورشید در پرواز شد سوی فردای دیار. در کوه کمربند کمر باز مکن در زیر سمای تنگ پرواز مکن امید زغر رسیدنت را چی بری در نیمه رهی نو آغاز مکن. تو وحدت از دل بیکینه آموز نمودی راستی زایینه آموز نگهداری آیین حقیقت ز بشکن پارینه آموز. رهی وحدت زی سنگ خوره بگذشت بلند و پست را همواره بگذشت حذر کن از ره دلهای منزل که هر کی زان گذشت آواره بگذشت. راهی که به بیداری تو در خواب گذشت از پول نیاب و آب پرتاب گذشت این پول بود بار خدا آب کجاست باید که هم از پول و هم از آب گذشت. بینندگان عزیز، برنامه بزم شعر در اساس اشعار استاد مومن قناعت ادامه دارد. باز هم یک شعر دلپسند را از کتاب تاجیکستان اسم من بهر شما قرائت میکنیم. در پشت تیریزه می نشستم روز با دیده چار دیدم به خرام و ناز عالمسوز می آید یار نظاره من بال به سویش بکشاد افتاد بدام هوشم ز سرم پریده آمد بری او از بحر سلام دل ضربه به دیوار وجودم میزد با گرز گران تا رازی و راز سینه بیرون سازم در نزد نگار القصه دل و دیده و هوشم بودند بی صبر و قرار اما نفسم دشمن جانم میشد زان بود خطر در روی تیریزه نقش میشد آهم میبست نظر آفتاب از قله ها سر میزند یادی آن دیدار دلبر میکنم خامه ام را در شفقهای گلاب با خیال روی او تر میکنم
رسم خاکی را به سه رنگی بلند رنگ‌های آسمان تر می‌کنم. صافی چشمان او را چون سحر گاه انور گاه اخضر می‌کنم. بعد می‌آرم فرود از آسمان ماه را با او برابر می‌کنم. صورت او را چون شعر بعد از این روز می‌خوانم شب از بر می‌کنم. لیک چون آید نشیند در برم هرچی گفتم باز دیگر می‌کنم. بعد چندین رنگ‌های و رنج‌ها من به حسن خاک باور می‌کنم. زمین چرخد همه چرخد سر من، کی می افتد زی دستم ساغر من. زمین جام و همه دریاست در آن، نریزد قطره زین جام گردان. در دیو دره پری ندید است کسی، از نخل مراد بر نچید است کسی. با فاتحه بگذشته از این جای همه، با قطره زیابچک چکید است کسی. زی میریخ طبل جنگ آید همیشه، زی زهران نای و چنگ آید همیشه. ایا سیمرغ زالی ما کجا شد، زی کوه قاف سنگ آید همیشه. گر چراغان دوره آرایند قندیل می شود، مجمع احساس در یک جایگی دل می شود. ور بجای دست و دلهای جوان یک جا شود، چل باغ و گوشه ویرانه منزل می شود. رموزی وحدت از نوروز آموز و یا از طفل نو آموز آموز. زدودن دوده های آسمان را به زیر آسمان از روز آموز. بینندگان عزیز، به امید آنکه در تاجیکستان ما همیشه صلح و وحدت پایدار بماند، برنامه نوبتی بزم شعر را به پایان میرسانیم. تا برنامه دیگر خوش روزگار و سعادتمند باشید.